نوروز بیانگری تفکری تاریخی، سیمای معنوی، سرشت اخلاقی، آرزوی آرمان، رسم و آیین، جهانبینی و جهانشناسی ملت همان بوده در طول موجودیتش ارزش‌های فرهنگی و ملی ما را در ترکیب خود حفظ کرده است. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امومعلی رحمان. نیاگون ما هنوز از زمانهای بسیار قدیم روز اولی سال شماری شمسی رو روز نخستین بهار، بیدارشوی طبیعت، عالم نباتات، آغاز کشتوکار و تکمیل و تنظیم عالم می دانستند. جشن نوروز از دوره های باستان تا امروز همچون رمز پیوند ناگسستنی میان طبیعت و انسان، ایام پاکی و صفا، محبت و دوستی و بخشایش و صمیمیت تجلیل می‌گردد. محض با همین سبب در طول تاریخ اعتقاد آدمان به نوروز که یکی از افتخارات فرهنگ ملی ما میباشد بیش از پیش افزوده است. نوروز در مسیر تاریخ بیش از 6000 ساله خود مرحله‌های بسیار مشکل و پرپیچ و تاب را از سر گذرانیده است. نوروز نه تنها جشن آغاز سال و احیای طبیعت، بلکه تکان بخش اندیشه تحمل‌گرایی، وحدت و سرجمعی انسانیت و در عین زمان عامل تقویت دهنده افتخار ملی ما میباشد. نیاگان ما در چهار فصل چهار جشن زیبا داشتند. در بهار نوروز، در تابستان تیرگان، در تیره ماه مهرگان و در زمستان سده. هر یک جشن خصوصیت های خاصی خود را دارد. انعنه و نازکی و عنصر های وابسته به همین فصل ها هست. و چون جشن نوروز جشن بهار است، جشن خاک و جشن آفرینش است، در اینجا بیشتر رمز این البته طبقه سبزه به شمار می رود که در جشن ها می بینیم. و رمز نوروز این رمز آفرینش است، رمز احیا است، احیای طبیعت است. البته از جشن سده شروع کرده آمادگی ها به کارهای کشاورزی و باغداری شروع می شوند، اما در جشن نوروز ارج گذاری به مهنت دهقان است. و حتی در سیمای مثلا بابای دهقان هم بسیار آنها اینکاس شده است. مجمع عمومی سازمان ملل متحد با سرودی یک قدنامه نوروز را جشن بین المللی اعلان کرد. این قدنامه در 64مین نشست سازمان ملل متحد قبول شده است. پیشنویس این قدنامه از سوی نمایندگان کشورهای آسیای مرکزی، ایران و ترکیه، آذربایجان و هندوستان، مکدونیا و آلبانیا در یک جایگی تهیه و پیشنهاد شده بود. نوروز عید ملی مردم ایران و تاجیکستان و افغانستان و ملت و قوم های دیگر در قلمرو آسیای مرکزی و خاورمیانه است و هر سال در روز 21 مرد تجلیل کرده می شود. صاحب نظران تاجیکستان از اعلان گردیدن روز بین المللی نوروز استقبال می کنند. مخصوصا چون کمینه به تحقیق آموزش جشن های ملی سر و کار دارم، مشاهده می کنم که در سخنرانی های پیشوای ملل، در پیام های سال های آخر و در همه گونه تبریکاتی که به جشن های ملی هست، محض جشن های نوروز، مهرگان، سده و تیرگان همچون ریشه های اصیل فرهنگ ملی تاکید می کردند و همچنین باز هم یادآور می شوند که این جشن ها را باید ما عالمان، اهل فرهنگ، اهل ضیا بیشتر تحقیق کنیم، آموزیم و آنها را نتیجه های تحقیقات را به مردم پیشکش کنیم تا اینکه این جشن موقع خود را پیدا کند، به اصالت باستانی خود برگردد، یعنی همان رسالت تاریخی خود را باز ادا کند. و این جشن ها می توانند به حیث معرف کننده چهره فرهنگی ملت ما در سراسر جهان باشند. مردم تاجیکستان با ویژگی های خاص نوروز را جشن می گیرند. با آرا دادن دستورخان هفت سین و هفت چین، پختن سومنک، انواع شیرینی ها. نوروز عید است پرنشاد و پرفرح، زیرا طبیعت در این روز زنده می شود. شب و روز برابر می گردد، امیدها زنده می شوند، روشنایی بر ظلمات و نیکی بر بدی پیروز می گردد.